سلام، من مهران مرجانگی، ریل استیت بروکر از شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت آلتیمیت مورگیج اند فایننس سولوشنز از تورنتو کانادا در خدمتتون هستم با مکس ماندی 26 آگوست 2024. این هفته 3 تا خبر داریم. موضوع اولمون در مورد نخست وزیر استان آلبرتا خانم دنیل اسمیت و شهردار تورنتو خانم اولیویا چا هست. موضوع دوممون در مورد یکی از همکارای ما، یعنی یکی از ریل استیت بروکرهای شهر هستش که هفته گذشته مفقود شدن و چند روز پیش جسد سوخته‌شون رو پیدا کردن. و موضوع سوممون هم در مورد اقتصاد کانادا هستش که 2 تا شرکت ریل راهنی کانادا هر دو تا با همدیگه اعتصاب کردن و تقریبا اقتصاد کانادا رو دارن فلج میکنن. دیدید وقتی یه خانمی مدیر مؤسسه‌ای میشه، رئیس جایی میشه، وزیری میشه، ملکه‌ای میشه و یه کار خیلی موفقی رو انجام میده، معمولا بهش لقب مادر رو میدن. مثلا میگن این خانم مادر فرهنگ و هنره، این خانم مادر علم فلانه، یا مادر یک کشور یا استانی هستش. خانم دنیل اسمیت هم مثل همین خانم‌ها یکی از مدیران موفق کانادا هستش که نخست وزیر استان آلبرتاست. اگه در جریان باشین، چند هفته پیش شهر زیبای جاسپر تو استان آلبرتا آتش گرفت که تقریباً 1/3 این شهر سوخت. Some of the firefighters in the park observed flames 400 feet high. By Thursday morning, much of the town had suffered serious damage. خوشبختانه منم چند سال پیش فرصت پیدا کرده بودم و این شهر رو دیده بودم و خیلی شهر زیبایی بود، در حدی که مثلا تو ایران ما میگیم رامسر، شهر رامسر عروس شهرهای ایرانه، جاسپر هم یه جوری عروس شهرهای کانادا یا حداقل عروس شهرهای آلبرتا هستش. در تمام این مدتی که بحران آتش سوزی تو این شهر بودش، نخست وزیر استان آلبرتا یعنی خانم دنیل اسمیت مدام اخبار این آتش سوزی رو گزارش میداد. For many generations, the town of Jasper and the parks surrounding it have been a source of pride. With some of the most beautiful scenery in the entire in the world. در حدی که هر وقت با ایشون تماس می‌گرفتن تو محل آتش سوزی بود و یا تو ماشینش و داشت مرتب گزارش میداد. تمام مصاحبه‌های تلویزیونیش هم بیشترش رو توی ماشینش داشت انجام میداد. Before we begin with the update on Alberta's wildfire situation, I'd just like to express my deepest sympathies to the family and friends and colleagues of the Alberta wildland firefighter who lost his life on Saturday while in the line of duty. It's another tragic reminder of the incredible risks that our brave firefighters take every day to protect us. And for everyone involved in Alberta's wildfire response, thank you for your continued perseverance and the grace under pressure you demonstrate day in and day out. خوش به حال مردم آلبرتا که ایشون رو دارم. ما هم تو تورنتو یه خانمی داریم به نام خانم اولیویا چا، شهردار شهر تورنتو هستن، از حزب چپگرای چپ NDP. این که میگن باید از چپول‌ها برحذر بود به این دلیله که شهرداری تورنتو رو در چند ماه گذشته به عهده گرفتن. اونایی که تو شهر تورنتو زندگی میکنن میدونن که شهر تورنتو قلب اقتصاد کاناداست و با مشکلات عدیده‌ای دست و پنجه داره در میکنن. 35,000 بی خانمان داره که تو چادرها دارن تو خیابونا زندگی میکنن. We would like this park cleaned up. We would like it to be a safe place again. We'd like to be able to take our children to the park. Right now, that's not something Jason Bax and many of his neighbors feel safe doing. Over at Clarence Square Park near Front and Spadina, a cluster of tents and other objects. ترافیک وحشتناکی داره که در حدی که اتوبوسایی که میخوان برن تو یونیون استیشن میگن در 400 متری یونیون استیشن 45 تا 50 دقیقه باید منتظر باشیم تا بتونیم داخل یونیون استیشن یا همون میدون توپخونه خودمون بشیم. When it comes to traffic, Torontonians don't have a lot of nice things to say. It sucks. Absolutely sucks. Look at this, it's a hot mess out here. If I don't move, don't run, how I make money? And it's not just locals who are complaining about the bumper-to-bumper chaos. And I've made movies in Toronto and I've visited Toronto. What's up with the traffic in Toronto? I don't know. Have they figured this out? از هر 10 نفرش یه نفرشون رو فود بانکن. در حقیقت میرن از خیریه‌های فود بانک غذا میگیرن میخورن. Because you don't have the food. And it's a big 30% increase in demand.
شهردارش میلیون ها دلار از دولت فدرال پول گرفته که ساخت مسکن رو تسهیل کنه، ولی عوضش 10% هزینه ساخت مسکن رو برای بیلدرها بالا برد که دیگه نتونن خونه بسازن. And a big reason other than the inflation is the horrible cost, the outrageously high cost of rent. We have a housing crisis in our country and in our city. یه بارون که میاد کل شهر رو آب میگیره. لازم به توضیح نیستش که 2 بار امسال بارون شدید اومد کلا شهر فلج شد. و در نهایت مادر این شهر یعنی خانم اولیویا چا، شهردار شهر تورنتو، آستینش رو زد بالا، رفت توی کریبیان فستیوال که پای کار وایسه و مشکلات این شهر رو با این همه گرفتاری حل و فصل کنه. با هم دیگه ببینیم. البته ایشون به نظر میاد علاوه بر اینکه آستیناشو زده بالا، پاچه‌هاش هم زده بالا. اینجاست که واقعا به شهروندان تورنتویی باید بگیم واقعا مادر خوبی داری. جدا میگم بهت دایی. قدرشو بدون. خدایی صد رحمت با آقای احمدی نژاد که متهم به پوپولیستی بود. ایشون دست آقای احمدی نژاد هم از پشت بسته. قبل از اینکه موضوع دوم رو شروع کنیم، اگه برنامه ما خوشتون میاد لایکش کنین، شیرش کنین، یوتیوب چنل ما رو سابسکرایب کنین تا اون زنگوله رو فشار بدین تا اولین نفری باشین ویدیوهای ما که میاد بیرون خبردار بشین. بریم سراغ موضوع دوم. موضوع دوم اینه که یکی از همکاران ما که یک خانومی بود که ریلتور بود در شهر مارکام داشت کار میکرد، هفته گذشته مفقود شد، در حدی که پلیس یک هفته بود داشتن دنبالش میگشتن، همه جا رو داشتن دنبالش میگشتن. There is increasing concern for the safety of a prominent Markham realtor and community member who has now been missing for 5 days. چند روز پیش اعلام کردن که یک جنازه سوخته‌ای پیدا شده در شهر اطراف شهر پریساند و تشخیص دادن که جنازه این خانم هستش. Now a few days later on Monday, August 12th, OPP officers found her burned remains just north of Parry Sound, a couple hours north of Toronto, and police say they've not yet determined her cause of death, but Ontario's chief coroner did confirm it was her body. 3 نفر متهم دستگیر شدن. 3 teen boys now face charges in connection with her disappearance. They all face fraud charges because police say that they used her credit cards after she disappeared. And one of the teens also faces a number of firearms offenses. Now, all 3 of them are suspects in her murder and may face upgraded charges as well. یه 16 ساله و 2 تا 17 ساله. Yes, so 2 of the young offenders are 17 years old and one of them is 16 years old. یک 16 ساله و 17 ساله به قید وثیقه آزاد هستند. نفر سوم هم پلیس گفتش که تا چند روز دیگه دادگاهش برقرار میشه که ایشون هم به قید وثیقه آزاد کنن. I don't have the exact dates of the next court appearance, but yes, I can confirm they were all held for a bail hearing and 2 of them have since been released on bail and one of them is still in custody and will be appearing for bail, I believe, in about 7 days. من نمیدونم اینا درگیر با قتل ایشون بودن یا نبودن، یعنی اینا کشتن جنازه رو سوزوندن یا یه کاری دیگه ای کردن، همکاری کردن. ولی چیزی که هست پلیس یورک ریژن وقتی که خبرنگار ازش میپرسه که به نظرت اینا در قتل شراکت داشتن، میگه they are people of interest. Yes, they are persons of interest and we're investigating every avenue in this case. یعنی من نمیدونم وکلا لطفاً ترجمه کنن اینو بذارن چون من اطلاعات حقوقی ندارم، ولی اون چیزی که من میفهمم people of interest یعنی اینا کسایی هستن که احتمالاً توی این قتل و توی این جریان دست داشتن و اتهاماتشون بزرگه. اگه این باشه طوری هم که پلیس داره میگه اینا سابقه کلاهبرداری و فراد هم قبلا داشتن، یعنی 2-3 مورد هم اینا رو داشتن. اگه واقعا درست باشه من سوال میده چطور ممکنه آدم هایی که مظنون به همچین قتل فجیع هستن با یه وثیقه آزاد میشن و دوباره توی خیابونن. اگر در جریان باشین خیلی از کسایی که ماشین دزدی میکنن و میگیرنشون میگن آقا این دفعه 15 ماشین داشته میدزدیده باز گرفتنش
و واقعا سیستم قضایی کانادا نمیدونم چرا اینقدر ول کرده اینا رو که هر کی هر جوری دلش میخواد دزدی میکنه، قتل میکنه، جنایت میکنه، فردا صبح میاد با یه دونه سند و وثیقه یا به قول معروف بیل از زندان آزاد میشه. آخه مگه میشه یک کرم که از داروخانه ندزدیده که یارو رو با وثیقه آزاد میکنن؟ متهم به قتل، اونم سوزوندن یه جنازه، جرم کمی نیست اتهامات این 2-3 نفر. اینجاست که سیستم قضایی کانادا زیر سوال میره، در حدی که رقیب آقای ترودو پیر پالیو یکی از شعاراش اینه که جیل نو بیل، یعنی اینکه کسایی که متهمانی هستن که مرتب دارن تکرار میکنن این اتفاقات رو، حقشون زندانه، نه اینکه وثیقه بزنن و بیان بیرون. Today we have a bill that partly reverses the damage that this prime minister has caused. We all know that after 8 years of this prime minister, life costs more, work doesn't pay, housing costs have doubled, and crime, chaos, drugs, and disorder are common in our streets. We know that his policy of freeing repeat violent offenders the same day they are arrested came to us in Bill C-75, supported by both Liberals and their coalition partners. In fact, the NDP wanted to go even further. What are the consequences of their catch and release policy? Violent crime is up 39%, homicides up 43%, gang killings up 108%, aggravated assaults up 24%, assault with a weapon causing bodily harm, 61% increase, sexual assaults up 71%, sex crimes against kids up 126%, kidnappings up 36%, car thefts up 34%. And these crimes are almost always committed by a very small minority. The good news is that we don't have a lot of criminals in Canada. The bad news is they're very productive. And they're allowed to be productive because of the catch and release policies passed in Bill C-75 that allow an offender to be arrested often within hours of his latest crime. Now, in Vancouver, the police had to arrest the same 40 offenders 6,000 times. Because the police were, and the system was required to release them under this Prime Minister's Bill C-75. A conservative government, a common sense conservative government led by me, will bring in jail and not bail for repeat violent offenders. Those offenders with a long rap sheet, newly arrested, will be ineligible for bail. معلومه واقعا تو هر جای دیگه دنیا باشه طرفو میکنن تو گونی میبرنش. مثلا خود من داشتم در مورد خانم کریستیا فریلند صحبت میکردم، یه دفعه Sir, what are you doing here? No sir, what are you doing? Come on, who are you guys? Who are you? اما بریم سراغ خبر سوم. خبر سوم اینه که اقتصاد کانادا هفته گذشته اعلام شد که تورمش از 2.7 رسیده به 2.5%. خبر بسیار خوبی بود که تقریباً توی اون رنجیه که بانک مرکزی دوست داشت. یعنی بانک مرکزی میگفت ما میخوایم بین 1 تا 3% باشه، عدد ایدئالمون 2 و هولوهوش 2% است. الان شدیم 2.5، از اوایل سال 2.9 2.7 حالا هم شدیم به 2.5. یعنی همه خوشحال شدن که بالاخره اقتصاد کانادا داره میره به سمتی که در حقیقت تورم رو مهار کنه و اینترست رو بیاره پایین که خود فشار از روی مردم برداشته شه. اما چند روز پیش یک اتفاق عجیبی افتاد که احتمال داره اقتصاد کانادا رو تا ماه‌ها دچار مشکلات عدیده بکنه. قبل از اینکه اون اتفاق بگم اینو بهتون بگم که یکی از شاهرگ‌های اقتصادی هر کشوری حمل و نقله. حمل و نقل مدل‌های مختلف داره. حمل و نقل جاده‌ای هست، هوایی هست، ریلی هست، آبی هست و انواع مختلف. حمل و نقل ریلی توی کشور کانادا یکی از شاهرگ‌های اقتصاد کانادا است، برای اینکه کشوری است بسیار پهناور که خیلی از کالاها با حمل و نقل ریلی جابجا میشه در این کشور. تقریباً تمام حمل و نقل ریلی کانادا وابسته به دو شرکت است، شرکت CN و شرکت CPKC یا کانادا پاسیفیک کانزاس سیتی. حالا این دو تا شرکت که مسئولیت تقریباً 100% حمل و نقل ریلی رو به عهده دارند، در چند روز گذشته با همدیگه در یک روز رفتن روی اعتصاب. Workers at Canada's 2 major railways are on the brink of a strike at the same time. That means all the goods that make their way through the country by rail will stop, with no real alternative. One word, catastrophic. There has never been a rail strike where both carriers went on strike at the same time. The economic impact would be
catastrophic, quite frankly. It's a very unprecedented situation for us. Normally, these two railways, Canadian National and Canadian Pacific Kansas City, negotiate their labor contracts in different years to avoid exactly this. But last year, the government gave one company an extension on those negotiations so that it would have time to incorporate new rules that had been imposed on the industry. That means both companies' contracts expired at the same time. And now both are in a position to strike. جالب اینه که اینا طوری برنامه ریزی کرده بودن که اینا در یک سال اعتصاب نکنن. یعنی وقتی که میرن با در حقیقت کمپانیا نگوشیشن میکنن سندیکاشون، یه جوری بود که هر کدومشون تو یک سالی یک درمیون بتونن اگه اتفاق اعتصاب بیفته اعتصاب کنن که هر دوتا با هم نباشن اقتصاد مملکت فلج بشه. ولی خوشبختانه سال گذشته دولت بسیار باهوش ما نتونسته مشکلات اینا رو حل کنه و یکیشون رو یک سال پستپون کرده به امسال. حالا هر دوتاشون افتادن تو یه سال تو یه موقع. حالا که هر دوتاشون رفتن تو اعتصاب، تقریبا تمام حمل و نقل ریلی کانادا خوابید. یعنی تمام مواد غذایی که داره با حمل و نقل ریلی جابجا میشه. کلورین یکی از موادی که شهرداری‌ها برای تصفیه آباشون استفاده میکنن فقط از طریق حمل و نقل جاده‌ای میاد و خیلی از شهرداری‌ها اینو جا ندارن دپو کنن، مرتب میاد استفاده میکنن. یعنی تا چند روز دیگه این اعتصاب طول بکشه، آب شرب هم دیگه تو خیلی از شهرهای کانادا شاید نتونیم داشته باشیم. اینها که وقتی نمیتونن حمل و نقل جاده‌ای وقتی نمیاد، بندرهای ما نمیتونن بار تخلیه کنن. برای اینکه بارایی که اونجا هست باید اول سوار واگن‌های ریلی میشد، واگن‌های قطارها میشد که بندر خالی بشه، کشتی‌ها بتونن جنساشون رو خالی کنن. حالا کشتی‌ها بکاپ میشن که نمیتونن جنسا رو خالی کنن. یعنی این یه اتفاقیه که به قول انگلیسی ریپل افکت داره، اتفاقات دومینووار داره، اتفاقات آبشاروار داره. یعنی همین جوری این اتفاقات میره، به این راحتی ها جمع نمیشه کرد. میگن به ازای هر روز اعتصاب کارگران صنعت حمل و نقل ریلی کانادا یک هفته طول میکشه که این زنجیره توزیع مواد دوباره برگرده سر جاش. یکی از اتهاماتی که به دولت داره، انتقاداتی که به دولت آقای ترودو داره میشه، میگن آقا تو اینو میدونستی، شما در جریان بودین، چرا گذاشتین که اینا به اعتصاب برسن؟ حالا بعد از 48 ساعت که اعتصاب شده، تازه وزیر کار دولت کانادا رفته داره با اینا صحبت میکنه که آقا بیاین یه راه حلی پیدا کنیم که فعلا شما کارتون رو راه بندازین تا به توافق جامع برسین. الان همه دارن میگن آقا 4 ماه پیش 5 ماه پیش شما در جریان بودین اتفاق داره میفته. دولت محترم، تو چرا عمل نکردی، زودتر نذاشتی جلوی این رو بگیرن که این اتفاق نیفته؟ Just what they did today, start the binding arbitration process. But as the minister just said, it still could take days in order for this to all play out. And with $1 billion price tag every day being the effect to the Canadian economy, this is still billions of dollars worth of a mistake that the federal government couldn't do the right thing early when they had the opportunity to. And it also just points out the labor chaos that is currently commonplace here in Canada. It started last year with the West Coast ports in BC going on strike, lingering for about a month. And then obviously the WestJet strike that just recently happened. You hear Air Canada may go on strike now. So it seems like the federal government has no strategy to actually have good labor relations. And obviously that's a problem with the federally regulated transportation sector and our supply chain and just Canada's reputation across the world. خلاصه الان دارن نگوشیت میکنن که بتونن اینا برگردن سر کار یا حداقل یه قسمتایی از حمل و نقل ریلی راه بیفته که خیلی اتفاق بدی برای اقتصاد کانادا نیفته. تا زمان ضبط این برنامه هنوز اینا کامل به کار باز نگشتن و دولت داره در حقیقت صحبت میکنه با اینا که اینا بتونن زودتر برگردن سر کارشون. ولی اگر به توافق نرسن و چند روز دیگه این طول بکشه، احتمالاً اقتصاد کانادا با مشکلات بسیاری روبرو خواهد شد و یکی از چیزاش کمبود جنسه. یعنی وقتی جنس توزیع نشه، کمبود بشه، در حقیقت قیمت‌ها دوباره میره بالا و روی اینفلیشن تاثیر میذاره و اون 2.5% که خوشحال بودیم هفته پیش اعلام کردن اینفلیشن اومده پایین، احتمالاً در ماه جولای بره بالا. به هر صورت ببینیم چه اتفاقی میفته. امیدوارم برنامه ما خوشتون اومده باشه. لطفاً ما رو لایک کنین. اگر که دوست داشتین در مورد مورگیجتون، در مورد خرید خونه‌تون، فروش خونه یا اجارتون با من صحبت کنین، میتونین برین توی وبسایت meetmax.ca. اونجا به صورت حضوری یا آنلاین یک وقتی بگیرین، 1 ساعت بوک کنین که در خدمتتون باشم و بتونیم با هم دیگه صحبت کنیم که بیشتر بتونم کمکتون کنم. امیدوارم سلامت باشین. روز خوش.
هر وقت که به زنگ میزدن یا مکان بود توی نفس بکشید توی محل بود بابا چیکار کنم لوکیشن تا اونجایی که هر وقت با ایشون تماس میگرفتن شت